هذا النور شفاء صدور. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قصه حضرت لوط علیه السلام قسم یکم. دوستان و عزیزان، قصه نوبتی را از سرگذشت قوم حضرت لوط علیه السلام پیشکش میکنم. در زمانی که حضرت لوط علیه السلام پیغمبری میکرد، قومش به نهایت بدکار و بدفعل بودند. حتی در زمان حضرت لوط علیه السلام مردها با مردها همخوابه میشدند و زنها با زنها همخوابه میشدند. این کار آنها را لیواط میگویند. حتی دیگر بدکاری آن مردم این بود که ریش‌های دراز خود را میتراشیدند. وقتی که چنین زیناکاری و بدبختی در بین قوم حضرت لوط علیه السلام زیاد شد، پس خداوند سه فرشته را روان کرد تا قوم حضرت لوط علیه السلام را نابود سازند. سردار این سه فرشته ها حضرت جبرائیل علیه السلام بود. در زمان حضرت لوط علیه السلام 6 تا شهر کلان بود، اما این فرشته ها یک شهر را با نام سدوم گذشتند و شهر دیگرش را ویران کردند. شهر سدوم را برای آن ویران نکردند که در آن شهر بعضی از مردمش ایماندار بودند. این سه فرشته به خانه حضرت لوط علیه السلام آمدند و حضرت لوط علیه السلام را در خانه‌اش نیافتند، زیرا او به عبادت خداوند رفته بود. حضرت جبرائیل علیه السلام به دختران حضرت لوط علیه السلام گفت: ای دختران، ما مهمانیم در این شهر شما. آیا کسی هست که ما را چون مهمان قبول کند؟ دختران حضرت لوط علیه السلام گفتند: در این شهر کسی زنده نیست، پس کمی صبر کنید تا پدر ما از عبادت کنی برگردد و شما را مهمان کند. وقتی که حضرت لوط علیه السلام از عبادت کردن برگشت، پس این سه فرشته را دید که به مانند جوانان زیبا هستند. پس آنها را در خانه‌اش مهمان کرد و فکر کرد که اگر مردم خبر یابند که در خانه من چنین جوانان زیبا مهمان شدند، پس اینها را میکشند. حضرت لوط علیه السلام گفت: امروز روز دشوار است. سوره هود آیه 77. وقتی که زن حضرت لوط علیه السلام این مهمانها را دید که در چهرهشان نور میبارد، پس دویده به بیرون رفت و مردم را خبر کرد. مردم به نزد خانه حضرت لوط علیه السلام آمدند و گفتند: ای لوط، مهمانان را از خانه‌ات بیرون برآر. حضرت لوط علیه السلام ترسید و گفت: ای قوم من دختران خود را به طور نکاحی حلالی به شما دادم. از خدا بترسید و به مهمانان من دست نرسانید. دختران من از مهمانهایم بهترند. در میان شما کسی عقل ندارد. سوره هود آیه 78. مردم باشند به سخنان حضرت لوط علیه السلام گوش ندادند و در خانه را شکستند و در خانه در آمدند و گفتند: ای لوط، دختران تو به ما لازم نیستند و با آنها کار نداریم. تو خود میدانی که برای ما که ها لازمند، یعنی مهمانها را بیرون برار. سوره هود آیه 79. در این هنگام حضرت لوط علیه السلام به سوی مردم گفت: اگر من قوت می داشتم، پس من با شما جنگ می کردم، لیکن من از خداوند پناه طلب کردم تا بدی شما را از مهمانان من دور گرداند. سوره هود آیه 80. حضرت لوط علیه السلام پیش راه این مردم بدکردار را گرفت، اما آنها حضرت لوط علیه السلام را زدند و تمام بدنش را مجروح کردند. حضرت لوط علیه السلام با گریه های بسیار و با آب چشم به نزد مهمانان آمد و گفت: ای مهمانان عزیز، من دیگر قوت جنگ کردن را ندارم و شما را از این مردم به ایمان حمایت کردن نمیتوانم. مهمان ها یعنی همون سه فرشته به حضرت لوط علیه السلام گفتند: ای لوط، ما را خداوند فرستاده است تا تو را از بین قوم بدکارت ببریم، زیرا امشب این قوم را ما نیست و نابود میسازیم. حضرت لوط علیه السلام از جبرائیل علیه السلام پرسید: ای جبرائیل،
این مردم را در اول شب عذاب می‌دهید و یا در آخر شب. در همین گفتگو بودند که ناگهان مردم با آهن کلانه باز درهای خانه را شکسته به خانه در آمدند و خواستند که مهمانان را بزنند. سوره هود آیت 81. در همین هنگام حضرت جبرائیل علیه السلام به سوی آن مردمی که به خانه در آمده بودند یک باد به آنها دمید که در حال همه آنها نمس شدند، یعنی تمام چشم و بینی و دهان آنها بر رویشان یکسان شد، یعنی چشم و گوش و بینیشان از رویشان گم شد. سوره قمر آیت 37. مردم جبر و داد گفته از خانه بیرون برآمدند و گفتند که لوط جادوگر شده است. دوستان عزیز، قسم دوم قصه حضرت لوط علیه السلام را در نوارهای آینده پیشکشتان می‌گردانم. خدا نگهبان همه ما و شما باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.